حدود 6 ماه قبل از که بیام ایران یه نامه کوچولویی که نصف آچاره برای من اومد پاریس که یه تلویزیون ملی ایران درست شده و ما به دنبال اشخاصی میگردیم که بیان با ما همکاری بکنن و زیرش هم محمود جعفریان که اون موقع رئیس کارگزینی بود، تو کارگزینی و کارپردازی مونده بودم، امضا کرده بود. اینا برام افتاده بود روزایی ما گشتیم تو جیبمون اومدیم تهران و این عکسایی که گرفتم دوسیه کردم که این دوسیه اینا هنوز اینا رو آوردم تهران و توی فرودگاه مهرآباد اون موقع یه هواپیما می‌نشست با ایرانر اومدم. یادم نره که ایرانر که بلند میشد من خاک فرانسه دیدم دور میشه شروع کردم گریه کردم. خانم چیز مهمون داره اگر واسه من یه عشقی اینجا گذاشتم و اینا گفت میخوایم کمکتون کنم. نگفتم که نه بابا ولش کن و خیلی ناراحت اومدم تهران. شب رسیدیم ساعت 10 شب بود به فرودگاه مهرآباد. بعد گمرک چی دیدن دوتا چی اینطوری به این کلوفتی تو هر کدوم اینا حدود 40 تا عکس داشته، ببین 80 تا عکس که الان رقمی نیست ولی اون موقع 80 تا عکسای مد پاریس. اینا من نگه داشتن شروع کردن اینا رو ورق به ورق، حسن ببین اینا رو، حسین ببین، اصغر بیا تماشا. اینا برادر من که بیرون بودن گفتن این چرا مونده همه رفتن نشون به اونشون ساعت 1 اینا یعنی 3 ساعت اینا با این عکس حال میکردن. ما هم تو مونده بودیم کاری هم نمیتونستم بکنم. مادرم برای این که یه طوری این لکه ننگو بشوره، چون با آقای پهلبد خیلی رفیق بود، گفت اینه اگه بفرستیم بره با آقای پهلبد کار کنه که اون دیگه مثلا داماد شاهه، شاید این لکه ننگ یه خورده پاک بشه. منم با این دوسیه ها رفتم پیش آقای پهلبد و پهلبدم یه خورده با دقت اینا رو نگاه کرد. بعد گفت شما این قسمت فیلم. ما رفتیم قسمت فیلم، رئیس قسمت فیلم اینا رو اینطوری نگاه کرد. بعد گفت آقا جون ما میدونیم از این کارو اینجا بلد نیستیم، شما یه دونه رولکس بهتون میدیم با یه فلاش برین عکس بگیرین. یعنی فوتو در اون موقع اون چیزی که عکاسی ایران بود، یعنی در 1945 یعنی عکاسی یه دوربین رولای با 2 تا لنز با یه فلاش براون کتابی، یادتونه این عکاسی ایران بود وقتی که من وارد این مملکت شدم. من 1963 یه سفر اومده بودم به ایران با برادرم خسرو، یه مسافرتی کردیم به جنوب و اونجا خود من اوضاع عکاسی ایران لحاظ متریال اینا اومده بود دستم. در دوره دانشجویی تابستونا که مدرسه تعطیل میشد، من چون در جوانی اینجا امتحانات نجات غریق داده بودم و دیپلم نجات غریق داشتم، تابستونا میرفتم روی استخر مثلا تیم ملی راهن فرانسه چیز میشدم، نجات غریق میشدم. با پول اون تابستون کار کردن من این 2 تا هاسل بلادم رو خریده بودم. میدونستم که دارم میام ایران، لحاظ متریال چیز گنده دستم نیست، در نتیجه بسیار فیلم های به خصوص مثل ترایکس و اینا بار خودم آوردم
اکتاکروم آوردم. بعد آقای پهلبد نشد و من برای این قبل از اینکه برم تلویزیون گفتم یه کیهان و اطلاعاتم یه سری بزنم. رفتیم کیهان که دیدیم مالی نیست، ولی با کیهان رابطه خوبی داشتم، به دلیل اینکه همین پسرمون بعدها شده بود بزرگ سردبیر روزنامه کیهان بعد آقای عصار، سید حسین عهد. با کیهان و بخش عکاسیش و اینا رابطه خوبی داشتم، کمان که براشون من دوربینای نیکونشون رو خریدم و اینا. آنانافم گاهی کاری براشون میکردم. روزنامه اطلاعات هم رفتم با خانم پری عباس‌سلطی، اونم استقبال کرد که برای اطلاعات بانوان من هفته‌ای یه دونه عکس میگرفتم میذاشتم اونجا 100 تومن بهم میدادن، عکس دونه 100 تومن. خیلی پول بود حالا، چون حقوق من بود تو تلویزیون 1500 تومن، این برای من میشد هفته‌ای ماهی 400 تومن پول میشد. زیادم طول نکشید البته این همکاری من با اطلاعات بانوان. و در نهایت من رفتم تلویزیون و تمام دوستایی که من قبلا در فرانسه داشتم اینا همه اومده بودن در تلویزیون ملی استخدام شده بودن بدون اینکه من اطلاع داشته باشم. من با این دوسیه هم وارد شدم و یهو اینا کامران جون ریختن دوره بر ما، گفتن که ببریمت پیش سیروس هدایت. سیروس هدایت هم با من قرابت فامیلی داشت ولی هنوز دوست من نبود، که بعدها خیلی با هم دوست شدیم. و اون موقع رئیس قسمت فیلم تلویزیون بود. تلویزیون اون موقع 3 تا قسمت داشت، قسمت فیلم داشت، قسمت فنی داشت و قسمت تولید داشت. اینا هر کدومشون یه مدیری داشتن که آقای پیمان تولیدش بود، آقای مهندس مکانیک فنیش بود، سیروس هدایت فیلم بود. فیلم عبارت بود از عکاسی، فیلم بردارا، لابراتوارا، دوبلاژ، مونتاژ، تمام اینا. قسمت خیلی خیلی بزرگی بود، یه ساختمون، یعنی علاوه مساحت از اونا بزرگتر بود. اینم بهتون بگم که من تنها عکاسی نبودم که در اون پریود وارد ایران شدم. در اون پریود مسعود معصومی بود، رضا نور بختیار بود، مهدی خونساری بود و حمید مصدق و فرید سینمایی. این تعداد عکاسایی بود که در اون موقع در ایران اکادمیک درس خونده بودن و بودن. مهدی خونساری چون آدم خیلی پولداری بود و خانه فرما بود، رفت خوزستان دنبال 1200 هکتار زمین و کاشت و اینا. حمید مصدق که عکاس بسیار برجسته‌ای بود رفت متاسفانه در راه بم یه مثلا اولین رنج روورها رو داشت، نوه دکتر محمد مصدق بود و در اونجا تو اون راه کشته شد، ماشینش چپ کرد. فرید سینمایی با رضا نور بختیار رفتن توی به اصطلاح عکاسی تجارتی و همچنین مسعود معصومی. در موقع انقلاب البته این فرید سینمایی هم از ایران رفت، بس از اون عده که اکادمیک درس خونده بودن مسعود معصومی، رضا نور بختیار و من، اونا رفتن تو تجارتی. من اومدم تلویزیون ملی که تلویزیون ملی جوابگوی اون نیاز فکری من بود. ما رو بردن پیش سیروس هدایت هم اونجا چون اصلا عکاسی وجود نداشت. البته عکاسی وجود داشت، واحد عکاسی وجود داشت، یه دونه آدمی اونجا بود به اسم آقای ترابی که عکس چاپ میکرد ولی عکاسی نمیکرد. همه خیلی خوشحال و که بالاخره یه عکاس پیدا شد. اینا در جامعه استخدام شدم، یعنی همون موقع دوستیام هم موند اونجا تو اتاق سیروس هدایت و به من گفتن که ما امشب ضبط داریم، ضبط یه شو داریم، استودیو به مال فرشید رمزی. حالا شما حساب بکنید که من به عمرم
تو تلویزیون عکاسی کردم، مثلا نمیدونم چی هست. حالا شما مثلا برگردین بگین که من آقا تو استودیو عکاسی نکردم، یا آقا چجوری رفتی عکاسی خوندی؟ یه ماشین در اختیار من گذاشتن، من اومدم خونه دوربینای عصای پنتاکس رو برداشتم و چند تا فیلم ترایکس، چون 400 آزا بود، میدونستم که درصد تو مغزم میدونستم که نور آنچنانی در اختیار نخواهم داشت. شب شد و من رفتیم استودیو به و پر آدم، استودیو یعنی با جمعیت بود، منتها پلی بک بود، یعنی مثلا گوگوش دم میزد ولی موزیک پخش میشد از پشت، اینا هم رقص میزدن و کف میزدن و فلان. اینا موزیکی که لیپسینگ میکرد میکس میکردن با صدایی که مردم دست میزدن و هورا میکشیدن، یه معجونی در میاد چون مردم تکنیکای تلویزیونی بلد نبودن، فکر میکردن زنده است. در اونجا من شروع کردم به عکاسی کردن، دیدن کار کردن یه عکاس حرفه‌ای. هنوزم برای مردم واسه همینه که انقدر جست میگیرن عکاسایی که اصلا عکاس نیستن ولی جستشو خوب بلدن میگیرن. اینا همونقدر که از صحنه عکس یعنی فیلم میگرفتن، همونم از من میگرفتن. الان شما فکر بکنین که این پس فرداش زنده که نبود، پس فردا این فیلم پخش شد تو تلویزیون و هم شور رو نگاه میکنن، نه بخاطر من، بخاطر گوگوش و ای بی و فلان و بیسار. مردم ایران اون روز تازه متوجه شدن یه جونوری وجود داره به اسم عکاس که خیلی خوش تیپم باید باشم، چون واقعا پسر خوشگل بودم، عکسام هم دارم نشون تو بدم، فکر نکنین که پوز میدم. هر دفعه میذارم تو فیسبوک یه دونهش اصلا اهلش نیستم، ولی گاهی یه دونه که میذارم خیلی خدا شروع میشه. جوون بودیم، خوشتیپ بودیم و اینا. ریش داشتم، اینم دیگه مزید بر بدبختی بود، چون در اون موقع در ایران کسی ریش نداشت. تو خیابون همه منو نگاه میکردن، یه متلکی هم میگفتن. اولین کاری که من کردم که خیلی مهم بود، عکسایی بود. پور داوود هنوز زنده بود، یکی دو ماه بعدش مرد. یادم نمیاد، شاید مثلا اون موقع استخدام تلویزیون هنوز نشده بودن، از من خواستن که از پور داوود عکاسی بکنم. پور داوود هم مثلا خدای قیافه بود. خوشبختانه در ایران اون موقع مغازه بود به اسم فوتومتروپول تو خیابون لاله‌زار که خیلی بزرگ بود و یه صاحبی داشت به اسم آقای احمد مایل افشار که آدم بسیار با شعوری بود. اون موقع تمام فوتوهای ایرانو پشتیبانی میکرد. من فیلم ترایکس آورده بودم توی قطع شیشیش، چون من به اصطلاح توی استودیو روشون یه چیزی که خیلی خوب یاد گرفته بودم عکاسی پورتره بود و کلک‌های لابراتوریش هم اینو من به روشون ندادم، روشون منو تو استودیو روشون گرفتم با داروهای ظهور خاص، با دوزاژهای به خاص بدن که اون دارویی که مثلا ما داشتیم که میشناختمش که مثلا یه شیشش انقدی بود 10 تا چیز داشت که هر یکیش برای 1 لیتر ما استفاده میکردیم، ولی در سیستم روشون این رو تو 1 لیتر آب چیز میکردن، یعنی کنتراست به طور خارق‌العاده عوض میکرد. چیزی که من نداشتم تانک ظهور بود، چون در ایران ظهورها اینطوری بود ولی ما تو ریل ظاهر میکردیم. در پاریس رفتم فوتومتروپول و دیدم ریل پلاستیکی این داره، ولی اون ریلای حرفه‌ای که ما تو فلزی کار میکردیم اون موقع هنوز در ایران نبود. مایل افشار رو من دوباره از نو تجهیزش کردم به وسایل حرفه‌ای. مایل افشار آدمی بود که آماده بود که چیزای نو رو به ایران بیاره و آورد و بزرگترین کمک زندگی من بود توی وسایل کاری که
انواع فیلترها فلان بیسار. اسم آقای افشار رو تو همون رده‌ای که ما وارد عکاسی شدیم اسم اونم باید زنده بمونه، چون اگر افشار و اون شعورش نبود ما هم نمیتونستیم. یعنی من به تلویزیون میگفتم آقا مثلا من تانک اینطوری میخوام، مثلا به عقل کسی نمیگم سفارش بده، ولی افشار این کارا رو کرد. و من عکس آقای پورداوود و با اون سیستمایی که بلد بودم عکاسی کردم. منتها چون لابراتوری نداشتم بعد شب شد و رفتم تو زیر لحاف و اینو چیز کردم، چون ظهورا اون موقع از روشم یعنی بالاش سوراخ داشت تانکا، اینا میریختم دارا رو اون تو، بعد خالی میکردم تونم دارا رو عوض بکنم. خلاصه با اون تانک اسقاط من فیلمای پورداوود رو ظاهر کردم. به اولین بار یه سری عکس در ایران در اومد که یه طور خاصی بود. در تلویزیون ما این عکس‌ها رو گرفتیم و خب ضبطام شب بود و ما ساعت 11 شب 12 شب ما اومدیم خونه و بعد صبحش اومدیم به زوم حالا فیلمو چجوری ظاهر کنیم. گفتیم آقا اینجا حالا روز دوم من آقا فیلمو چجوری ظاهر می‌کنیم؟ گفتم آقا می‌کنیمش تو تانک زور فیلم‌های سینمایی. فیلم‌ها رو در آوردیم و دیدیم که درجه 1 و گفتم خب باقی فیلم‌ها رو هم به همین ترتیب آویزون کنین توی اون ظهور رو. اینا حالا من با شوخی دارم میگم، خود فرشید رمزی و دکوراتور و همه اینا اومده بودن پشت در لابراتوار. میگم این اتاق زایمان شده بود که همه پشت در اتاق زایمان مونده بودن که این پسر یا دختر که فیلم‌ها رو ببینن. فیلم‌ها رو در آوردیم و همه اینطوری و خلاصه کنتاکت نمیدونستیم کنتاکت زدیم. کنتاکتی هم میشه زد. و ظهر اون روز یهو همه تو تلویزیون ملی متوجه شدن یه شغلی وجود داره به اسم عکاسی دیگه، از روابط عمومی و خبر و ساختمون و دفتر شهرستان‌ها و دفتر تولید همه دیگه احتیاج به عکس دارن. بدبختی من از فردای اون روز شروع شد که همه عکس می‌خواستن. طوری سر من شلوغ شد که من عوض مثلا صبح ساعت 8 وایسی میرفتیم سر کار تا ساعت 5 بعد از ظهر، من دیگه تا دیر وقت میموندم. اضافه کارهای من اونقدر زیاد میشد که اینا دیدم مثلا 3 برابر 1500 تومن حقوق من 3 برابر 4 برابر بعد پول اضافه حقوق به من اضافه کار به من بدن. یه قانونی متاسفانه چیز کردن، تصویب کردن که اضافه کار نباید از نصف حقوق یه نفر بزنه بالا، که ما گرفتار اون شدیم. 750 تومن از اونجا و 1500 تومن 2250 تومن حقوق ماهیانه ما شد. و خیلی به مسافرت میرفتم برای رپورتاژهای مختلف برای تلویزیون. اینم بگم که من روزی که تصمیم گرفتم که بیام ایران، من بازی خود اشکم در میاد، برای یه دنیای ناشناخته‌ای وارد می شدم. نمیدونستم که اصلا دارم کجا میرم. بعد اومده بودم توی یه مملکتی با یه اسمای عجاب انگیزی، کردستان، لرستان، سیستان، بلوچستان، خلیج فارس، همه اسما گنده. و توی این سرزمین ایران ما اینور و اونور خیلی احساس خوبی داشتم. یعنی رسیده بودم به اون جایی که دلم میخواست. توی زمستون همین 1347 بود که قطبی از من خواست که برم با این آقای لوبچانسکی به اصفهان، که اول رفتیم توی یشکون در اومد باز
اولین بار بود که من با معماری کوچه های ایران مثل یزد و کاشانم خب اون موقع خیلی محشر بود مواجه شده بودم و اعجاب انگیز بود برای من این کوچه های کاکلی. یا آقای گفتین کی بود؟ لوخچانسکی. بعد چی اومده بود؟ اومده بود برای پیدا کردن لوکیشن. فکرم نمی کنم که ایران انتخاب شد برای اون کاری که اون می‌خواستش بکنه، چون دیگه من خبری ازش پیدا نکردم. در اصفهان من اون سری عکسای اکتوکروم کذایی مساجد اصفهان و میدون نقش جهان رو عکاسی کردم. فکر میکنم که اینطوری هرگز عکاسی نشد. هرگز این دیدگاه هایی که اون موقع من روی اصفهان داشتم نبود. اتفاق مهم دیگه ای که در 1347 در اصفهان برای من افتاد این بود که توی بازار اصفهان من محیط بازار ایرانی رو دیدم. اونجا من بازار ایرانی رو کشف کردم که تصمیم گرفتم که بازار اصفهان رو عکاسی بکنم.